در مورد سفر ابراهیم رئیسی به نیویورک میخواستم به چند نکته اشاره کنم، اما قبلش لازمه به این موضوع هم اشاره کنیم که سال پیش چنین روزهایی اعلام کردیم که سناریوی مهسا امینی یک بازی هستش که گلوبالیستا برای مردم ایران درست کردن و وارد چنین صحنه‌ای نشیم. ولی خب متاسفانه اکثریت مردم جوگیر هستن و چون اطلاع کافی رو از مسائل سیاسی ندارن، هر موج و جوی ایجاد بشه سوارش میشن و این باعث شدش که عملاً براندازی جمهوری اسلامی به پایان خودش نزدیک بشه و گلوبالیست‌ها برای اینکه بتوانند تمام صداهای مخالف جمهوری اسلامی رو خفه کنن، به یک سوپاپ اطمینانی نیاز داشتن که در سناریوی مهسا امینی این سوپاپ اطمینان رو کشیدن و یک هزینه کلانی رو دادن و تمام صداهای مخالف رو خفه کردن و مهمترین بحث این قضیه این بود که امید مردم رو تقریبا از براندازی ناامید کردن. با روشن شدن ماهیت افراد صادراتی جمهوری اسلامی و به عنوان اپوزیسیون مسیح علی نژاد، رضا پهلوی، حامد اسماعیلی و این خود بر صورت دوزاری هایی که در آن سوی مرزها نتوانستن یک ائتلاف مشترکی رو علیه جمهوری اسلامی شکل بدن و بتوانن یک صدای واحد باشن و بعد از اون هم با محدود کردن فضای مجازی مردم رو سوق دادن به سمت شبکه‌هایی مثل منوتو، BBC و ایران اینترنشنال که عملاً اونها هم توسط بنگاه‌های یهود اداره میشن و اهداف خودشون رو با زبان مختلف ارائه میدن و مردم ایران هم به صورت دیدن که هیچ کشوری عملاً پشتیبانشون نیست و بعد از یک سال دیدیم که حتی برای سالگرد قتل 520 نفر از مردم ایران حتی یک صدا از مردم در نیامد. ولی خب بازی و سناریویی که گلوبالیست ها چینده بودن و دیدیم که با آوردن رونالدو و اتفاقاتی که در ایران رقم خورد، اصلا موضوع انقلاب ایرانی به حاشیه سپرده شد. دوستان شاید باور نکنن ولی تمام این قضایاها برنامه‌ریزی شده است و آن زمانی که جام جهانی به قطر آمد و اون سناریو چیدن، همه چیز آماده و مهیا شده بود. بعد از اون هم که دیدیم همونطوری که قبلا خدمتتون عرض کردم، جمهوری اسلامی و آمریکا به یک قرارداد موقت رسیدن، مجاهدین سرکوب شدن، گروه‌های کرد خلع سلاح شدن، اپوزیسیون عملا از بین رفت و همه چیز آماده تغییر ماهیتی هست که گلوبالیست ها برای ایران رقم زدن. حالا چرا تغییر ماهیت؟ جمهوری اسلامی با این شکل و با این هیمنه فاسد که هیچ گونه حمایت مردمی رو در درون خودش نداره، ادامه دادنش امکان پذیر نیست. شما نگاه نکنید به شعارهایی رو که یک اقلیتی در فضای مجازی میدن. سیستم فشل شده و ادامه این سیستم امکان پذیر نیست. حتی اگر مردم هم بیرون نیایند، این سیستم ناخودآگاه نیازمند تغییراتی است. حالا باید چه بکنن که بتوانن هم یک جو عمومی رو در جامعه ایجاد کنن که یک بر صورت همگرایی جامعه که برای پیشبرد اهدافشون هست ایجاد بشه. تلاش خواهند کرد که جمهوری اسلامی رو بر صورت تغییر ماهیت بدن و با تمیز کردن اطراف نظام جمهوری اسلامی، شما ببینید تمام مخالفینی که در ظاهر بر صورت اینها درست کرده بودن عملاً کنار گذاشته شدن. رضا دیبا، مسیح علی نژاد و تمام اپوزیسیون عملاً فشل شدن و حتی برای این همه فراخوانشون 100 نفر هم به خیابان‌ها نیومدن. حتی در خود اروپاش، در نیویورک هم دیدیم که حتی یکی از این آقایونی که سال پیش فریاد میزد نرفتم به سازمان ملل و هتل محل اقامت رئیسی حتی یک فریاد بزنه. و حتی شما دیدید که امریکا آمدانه قضیه مبادله زندانیان و تزریق پول به جمهوری اسلامی رو گذاشت زمانی که سالگرد بر صورت انقلاب مردم ایران بود و عملاً یک آب سردی بود برای کسانی که توهم براندازی جمهوری اسلامی رو داشتن. جمهوری اسلامی از بعد از کودتای 57 یا انتقال 57 عملاً به واسطه گلوبالیست‌ها رشد کرد، شکل گرفت. سپاه پاسداران توسط تفکر گلوبالیستی شکل گرفت و عملاً این یک نظام ملی نیست، این یک
دولت و یه نظام ایدئولوژیک هست که تنها چیزی که براش مهم نیست وطنه. شما ببینید این جماعت اصلا هیچ ارقی به وطن ندارن و اصلا براشون مهم نیست دریاچه ارومیه خشک میشه، به هر صورت آذربایجان قرار مرز ما رو با ارمنستان ببنده، از اون ور میان در مورد خلیج فارس و این جماعت شیعی اصلا هیچ گونه ارق ملی ندارن. یعنی اینها یک جماعتی هستن که توسط یهود رأس کار اومدن و ظاهر اینها رو نگاه که بکنید، مثلا ظاهر افراد رو من دیدم که در نیویورک حضور داشتن، خندم میگیره که اینا اصلا ظاهرشون شبیه ایرانی نیست. اینا اصلا از کجا اومدن؟ یک مش آدم غربتی، بد طینت، بد چهره که اصلا هیچ گونه به هر صورت چهره هاشون شبیه اصلا ایرانی نیستش. برای همین این بازی بودش که ایجاد کردن و با دیدیم که با آغوش باغ از ابراهیم رئیسی، اونی که میگفتن قاتل و فلان، استقبال کردن و یک آب سردی رو ریختن بر بستر جامعه ایران. این یعنی جامعه ایران در تحولات آتی که قرار رقم بخوره هیچ تأثیری نداره و عملا مردم ایران هم اکثریتشون به این قضیه فکر نمیکنن. تنها مشکلشون معیشت و اقتصاد هستش و تلاش میکنن به هر صورت روزمرگی خودشون رو بگذرونن و زیاد درگیر این مسائل دیگر نیستن. اگر هم میبینید موجی را میفته، اینها موجایی هستش در فضای مجازی هستن. اکثریت مردم ایران متاسفانه تاریخ نشون داده که هیچ کدومشون غم وطن رو نمیخورن و منافع خودشون رو به منافع ملی ترجیح میدن و ما یکی از گسترده ترین به هر صورت خائنین رو در داخل ایران پرورش دادیم در هر برهه زمانی. یعنی بعد از شکست ساسانیان تا به امروز مردم ایران رو تو سرشون زدن و کنترلشون کردن. حالا یک جرقه هایی هم یک برهه زد، ولی خب عملا ما تحت نفوذ فرهنگ غربی و فرهنگ اسلامی بودیم و همین الان هم به راحتی نمیتوانید در جامعه بگویید که دشمن اصلی ما فرهنگ اسلامی هست و میبینیم که رئیس جمهور ایران در سازمان ملل میره اول نطقشو با زبان عربی شروع میکنه. به هر صورت این یک واقعیتی که همیشه گفتم اگر قرار انقلابی رخ بده، انقلاب درون خانواده های ما باید شروع بشه با آگاهی نسبت به مسائل روز و سیاسی و مهمترینش بدونیم که شما به عنوان یک ایرانی نمیتوانید مسلمان باشید. مسلمان بودن و ایرانی بودن دو جاده موازی هستش که منافع ایران با منافع اسلام دقیقاً دو خط موازی هستن و شما هیچ وقت نمیتونید این دو رو به هم نزدیک کنید. ولی خب میبینیم که این مسائل سخت بیانش و هنوزم که هنوزه با این همه دستگاه های ارتباط جمعی هنوز که میبینیم حسینیه ها و اربعین و مساجد و به هر صورت مردم هر روز کماکان مسائل ادامه میدن و تا زمانی که این جماعت به اقلیت نرسن و واقعا در دل خودشون با این باور برسن که اینها همش یک دروغه و برای نابودی فرهنگ ایرانی است، وضعیت ایران درست نخواهد شد. برمیگردیم به موضوع. همونطور که دیدین ابراهیم رئیسی سفر کردش و حتی نگذاشتن مثل قبل خبرنگاران دیگه ازش سوال بکنن و همه چیز آماده بود. و این مسائل رو کنار هم دیگه بگذاریم، گفتم که با حذف تمام اپوزیسیون و گروهک‌های مسلح همه چیز برای تغییرات داخلی نظام جمهوری اسلامی آماده است و روسیه‌ای هم که به هر صورت درگیر جنگ اوکراین هستش و لابی‌هاش تضعیف شدن در جمهوری اسلامی، در آینده ایران بعید نقشی بتونه ایفا کنه و تمام این به هر صورت تدارکات چیده شدش که زمانی که بخوان در نظام جمهوری اسلامی تغییر ماهیت بدن هیچ گروه و یک قدرت دیگری وجود نداشته باشه. باید منتظر اتفاقات باشیم. مهر، آبان و آذر 3 ماهی هستش که مطمئنا چنین تحولاتی رقم خواهد خوردش، ولی یک مسئله رو باید به شما عرض کنم و خیلی سوال میکنم. وضعیت ایران شاید در نظر ظاهری در آینده بهتر بشه، ولی برای من و شما هیچ فرقی نخواهد کرد. دنیا داره به سمت یک استعماری حرکت میکنه که دیگه اون دورانی که مثلا شما بتونید کار کنید، پس انداز کنید، پولدار شید، وری صف، اصلا اینا تموم خواهد شد. اصلا امکان این دیگه وجود نخواهد داشت. مثل 40 سال پیش نیست که شما ممکنه پدرتون چند بار شکست خورده، زمین خورده و دوباره بلند شده. این امکان وجود نداره. ما با یک سیستم جدیدی به عنوان سرمایه‌داری کمونیستی طرف هستیم که به واسطه هوش مصنوعی و در خارج از ید انسان قرار کنترل بشه. برای همین
فرقی نمیکنه. ما در یک دنیای قرار گرفتیم که مثل یک ایالت هایی هستن که تحت سلطه یک نظام واحد هستند. شما در روسیه باشید پاسپورت دیجیتال، ارز دیجیتال خواهید داشت، در کره شمالی باشید همینطور، در امریکا و انگلستان هم باشید همین. دنیا به یک حاکمیت واحد رسیده و تمام این افرادی که شما میبینید که دقیقاً از دهه 70 تمام سیاستمداران به سمت لومپنیسم رفتن، یعنی اگر سیاستمداری را دهه 50 تا 70 نگاه کنید و با امروز مقایسه کنید خندتون میگیره. یعنی که زلنسکی، بایدن، ترامپ، رئیسی، احمدی نژاد، بن سلمان، عملاً یک مش آدم لومپنی هستن که به واسطه سیستم روی کار اومدن که اهداف رو جلو ببرن. به هر صورت این سوال هست، وضعیت ما زمانی بهتر خواهد شدش که افسار تغییرات رو دست خودمون بگیریم و این هم امکان پذیر نیست. با واقعیت‌های امروز جامعه ایران و نابودی قشر متوسط چنین امکانی عملاً وجود نخواهد داشت. شما هر جایی هم مهاجرت کنید باید تلاش کنید که در اون سیستم زنده بمانید. این زمانی رو خواهد داد، این تغییرات و بهبودی زمانی رو خواهد داد که یک اتحادی در جامعه شکل بگیره و وضعیت کلی جامعه، یعنی قشر متوسط، رشد کنه. یعنی اون خیانتی که ترامپ کرد به مردم ایران و با ایجاد تحریم ها باعث شد قشر متوسط هر روز ضعیف و ضعیفتر بشه و آدم هایی که دغدغه های اجتماعی داشتن به سمت دغدغه های معیشتی شیفت کردن و جمعیت لومپن ارزشی مذهبی به واسطه حماقت هایی که ترامپ علیه مردم ایران انجام داد، جنایت ها، روی کار آمدن و امروز میبینید که وضعیت کشور و وضعیت مدیریت کشور به چه سمت و سوی خواهد رفتش که امثال رائفی پور و حسن عباسی و عبدالمالکی و رئیسی و یه مش آدم هایی که حتی زن و بچه خودشون هم نمیتونن کنترل کنن شدن مدیر برای 85 میلیون ایرانی. بحثو کوتاه میکنم، فقط خواستم بگم که این بازی که امریکا پیاده کرد عملاً برای این هستش که تغییرات آتی که در جمهوری اسلامی قرار شکل بگیره توسط خودشون باشه و هیچ صدای مخالفی نباشه و برای همین کردها رو از مرزها دور کردن، مجاهدین رو دور کردن، اپوزیسیون رو خارج از کشور رو نابود کردن و عملاً مردم رو ناامید کردن. به هر صورت باید منتظر باشیم وقایعی که در پاییز امسال رقم خواهد خورد رو ببینیم و ببینیم به چه سمت سوی هدایت خواهد شد، چون ادامه چنین سیستمی با چنین وضعیتی برای نظام سلطه جهانی امکان پذیر نیستش و نظام سلطه جهانی برای پیاده سازی اهداف خودش نیازمند یک حکمرانی هستش که کمترین فساد رو در داخل خودش داشته باشه و بتواند اجماع عمومی رو در جامعه ایجاد کند. همین الان بیایند به مردم بگویند مثلا این کار رو انجام بدیم، مردم به خاطر اون لجی که با دولت دارن این کار انجام نمیشه. برای همین برای تسهیل کردن اتفاقهایی که قراره بیفته نظام باید تغییری انجام بده، یک ظاهرش تغییر کنه و نمونهش مثل همین قانون حجاب که خیلی ها ازش مینالن. قانون حجاب یک شروعی هستش برای آزادی حجاب و به هر صورت همین الان شما حجابتون رعایت نکرده باشین دیگر گشت ارشاد خبری نیستش رو و شما جریمه میشه. این مثل همون سناریوی ماهواره و شطرنج و پاسور و این چیزایی بودش که بچهای دهه 60 و 70 اینا رو تجربه کردن. به هر صورت یک مختصری بود در مورد اتفاقات و سفر رئیسی و اون استقبالی که ازش کردن و باید بدونیم که هیچ کسی، ما در جایی زندگی میکنیم که اپوزیسیون واقعی یا کشته شدن یا در خفا هستن و صداشون در نمیاد و با محدود کردن فضای مجازی ملت و کف جامعه رو سوق دادن به سمت اینترنشنال و من و تو. آنجا هم مردم رو بجز احمق فرض کردن هیچ گونه خوراکی بهشون نمیدن و هر روز شعور سیاسی مردم پایین و پایین تر میره و مهمترین قضیهش این هستش که باید بدونیم تا زمانی که در خانواده و نزدیکای خودمون انقلابی رخ نداده، در سطح جامعه هر انقلابی رخ بده مثل انقلاب 57 به ضرر کل منافع مردم و کشور خواهد.